یک نگرانی دیگری که ما داریم این است که دوست‌هایی که نادان هستند، توجه به مسائل ندارند، موجب این بشن که اسلام را طور دیگه نشان بدن. من خوف اون دارم که به واسطه کارهایی که از قشرهایی که غرض ندارند لکن نادان هستند کارهایی صورت بگیرد که مکتب ما را آلوده کند و بعد معرفی کند. ما شکست بخوریم در مکتب، اسلام دفن بشود. اگر کمیته ها، چه اونهایی که در اونها بعض معممین هست و چه اونهایی که نیست، اگر خدای نخواسته بر خلاف موازین اسلامی عمل کنند، مکتب ما را شکست میدهند و این مسئولیت بزرگی است برای معممین. اگر خدای نخواسته در شهرستانها، در جاهایی که علما و روحانیین هستند، یک اختلاف نظری باشد که منتهی به اختلاف ظاهر بشد، مکتب ما خدشه‌دار می شود و این مسئولیت بزرگی است متوجه به روحانیین